سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. کیک شکلاتی کیک خوشمزه و مورد علاقه خیلی هست. من امروز میخوام سریع ترین کیک شکلاتی رو درست کنم که مراحل آماده سازیش فقط 5 دقیقه طول میکشه. اصلا باورتون میشه که این کیک شکلاتی با این بافت بدون شیر و تخم مرغ و بدون همزن برقی درست شده باشه؟ برای درست کردن این کیک شکلاتی خیلی خوشمزه 210 گرم آرد معادل 1 و 1/3 پیمانه رو به همراه 35 گرم پودر کاکائو معادل 5 قاشق غذاخوری و 10 گرم بیکینگ پودر معادل 1 قاشق غذاخوری داخل الک میریزم و الک میکنم. 180 گرم شکر حدوداً معادل 4/5 پیمانه و نصف قاشق چایخوری وانیل هم اضافه می کنم. با همزن دستی همه مواد خشکم رو خوب هم میزنم تا کاملاً به این صورت با هم مخلوط بشن. حالا 240 میلی لیتر حدوداً معادل 1 پیمانه آب همدمای محیط رو به مواد خشکم اضافه می کنم. خوب هم میزنم تا همه مواد کاملاً با هم مخلوط بشن و به این صورت مواد کیک حالت خمیری بگیره. به 75 گرم روغن مایع معادل 1/3 پیمانه احتیاج داریم. روغن رو اضافه می کنم، خوب هم میزنم تا روغن هم با مواد کیک هم کاملا مخلوط بشه و مایع کیک به این صورت کاملا صاف و یک دست شه. دوستان، آموزش های متنوعی از انواع کیک های مختلف داخل کانال هست. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. من برای این کیک شکلاتی از قالب به قطر 20 سانتی متر استفاده می کنم. کف و دیواره های قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم. حالا مواد کیک شکلاتی رو داخل قالب می ریزم. قالب رو چند ضربه به سطح می زنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 170 درجه سانتیگراد به مدت 40 تا 45 دقیقه قرار میدم تا کیک شکلاتیم کاملا بپزه. توی این فاصله تا کیک بپزه سس شکلاتی رو آماده می کنم. 3 قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو داخل الک می ریزم و الک می کنم. و همینطور 3 قاشق غذاخوری پودر قند. پودر قند رو هم داخل الک می ریزم و الک می کنم. یک قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو هم اضافه می کنم. حالا آب سرد رو کم کم اضافه می کنم و خوب هم می زنم تا مخلوط به غلظت سس برسه، نه خیلی غلیظ و نه رقیق. وقتی سس به این غلظت برسه آماده است. این یه سس شکلاتی خیلی سریع و آسون و خوشمزه است که میتونید ازش استفاده کنید که نیاز به پخت و حرارت هم نداره. کیک شکلاتیمون آماده است. از فر بیرونش میارم، صبر میکنم تا کمی خنک شه و بعد قالب و کاغذها رو ازش جدا میکنم. این کیک شکلاتی خیلی خوشمزه به درد روزایی میخوره که شیر و تخم مرغ داخل خونه نیست و هوس خوردن یک کیک شکلاتی خوشمزه رو کردیم. پیشنهاد میکنم حتما این کیک شکلاتی خیلی خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. من سس شکلاتی رو روی کیک شکلاتی میریزم و با مقداری پودر نارگیل تزیینش میکنم. حتما آموزش این کیک شکلاتی رو برای دوستانتون بفرستید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.